سلام، خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه با من. خیلی خلاصه و راحت توی این ویدیو میخوام بهتون بگم که بولت جورنال چیه، چه کاربردی داره و فرقش با اسکرپ بوک چیه. پس تا آخر ویدیو با من همراه باشین. خب بولت جورنال یه روش برنامه‌ریزیه که اولین بار توسط فردی به نام رایدر کارول ابداع شده. این آقای کارول وقتی یه نوجوان دبیرستانی بود و اختلال تمرکز داشت، اومد این روش رو ابداع کرد تا با اختلالش مبارزه کنه. اما برخلاف چیزی که خیلی‌ها فکر میکنن، بولت جورنال یه دفتر برنامه‌ریزی یا پلنر آماده نیست. تو این روش برنامه‌ریزی شما خودتون پلنر شخصی خودتون رو طراحی میکنید و هر طور که دوستش دارید تزیینش میکنید. حالا تزیینش هم نکردین خیلی مهم نیست. ولی تو خدا تزیینش کنید دیگه، خیلی قشنگ میشه. بولت جورنال میتونه شامل صفحه‌های مختلف و کاربرد و اهداف‌های مختلف باشه. اما یه سری صفحه‌ها تقریبا میشه گفت که جزء صفحه‌های اصلی حساب میشن و کلاً جزئی از این روش برنامه‌ریزی. برای کسایی مثل من که میخوان تازه این روش رو شروع کنن، بهتره که بیان اول صفحه‌های اصلی رو داشته باشن و کم کم طبق خواسته و نیازشون صفحات فرعی رو اضافه کنن. حالا میخوام این صفحه‌های اصلی رو خیلی خلاصه بهتون توضیح بدم. صفحه اول فهرست. این صفحه یکی از وجوه تمایز بولت جورنال نسبت به بقیه روش هاست. فهرست به شما نشون میده که توی هر صفحه از بولت جورنالتون چه محتوایی داره و دسترسی رو برای شما آسان‌تر میکنه. یادتون نره همینطور که جلو میرید قسمت‌های جدیدی که به ژورنالتون اضافه میکنید و حتما وارد فهرست کنید. قسمت دوم آینده نگار. همونطور که از اسمش معلومه یه باکسیه که مربوط به اهداف آینده است و جزء صفحه‌های مهم بولت جورناله. توی این روش شما طبق خواسته خودتون اهداف مهمتون رو توی بازه 3 تا 12 ماهه، حالا بیشترش توصیه نمیشه، به طور کلی روی کاغذ میاریم. مثل برنامه مسافرت، قرارهای مهم، در کل اهداف مهم زماندار. قسمت سوم ماهنگار. همونطور که توی تصویر میبینید من اومدم کل یه ماه رو توی صفم کشیدم و این قسمت به شما کمک میکنه که یک چشم انداز کلی به ماهتون داشته باشید. بهترین و ساده ترین راه برای درست کردن ماهنگار اینه که شما بیاین یه چیزی شبیه تقویم رو برای همون ماه درست کنید. دقیقاً مثل کاری که من توی تصویر کردم. یه چیزی شبیه تقویم کشیدم، حالا یه خورده باکساشو رنگی کردم که هر طور که دوست دارید میتونید کاملا تزیینش کنید. توی اون باکس ها میتونید قراره مهمتون، تولد کسایی که دوست دارین، یا کاری که باید توی اون روز انجام بدین رو بنویسید. خیلی راحت. تو اون گوشه کنارا اگه دوست داشتین میتونید جملات انگیزشی یا مثلا لیست کتابایی که دوست دارید بخونید، لیست فیلم‌ها یا هر چیزی که دوست دارین رو بنویسید. صفحه 4 بولت جورنال روزنگاره. این قسمت بار اصلی بولت جورنال شما رو به دوش میکشه. چرا؟ چون برای برنامه هر روز شماست. میتونید اتفاقایی که توی اون روز براتون افتاده، یه کارایی که بعد اون روز انجام بدین رو تو روزنگار بنویسید. مثل یادداشت‌های روزانه‌تون، برنامه‌های روز بعدتون، لیست خریدتون، جملات انگیزشی، لیست کتابایی که دوست دارید بخونید یا اصلا هر چیزی که دوست دارید. حالا اینکه چقدر فضا به این کار اختصاص میدید کاملا بستگی به خودتون داره، چون این بولت جورنال شماست و میتونید که هر چه دل تنگتان میخواهد درونش بنویسید.
بخش مورد علاقه من که صفحه کاور هر ماه. از اونجا که من عاشق نقاشی کردنم، این صفحه خیلی برام جذاب بود. من اومدم تم اون ماه رو در نظر گرفتم و یه نقاشی برای کاور ما هم طراحی کردم که شما حالا میتونید نقاشی کنید، از استیکرها استفاده کنید یا هر طور که دلتون میخواد، حتی ساده بذارید بمونه. دیگه بقیه‌اش رو حرف نمیزنم، ببینیدش که نقاشیم چجوری شد. یه چیزی که یادم رفت بگم اینه که یه صفحه پنجمی توی بولت جورنال وجود داره به اسم 7 نگاه. این صفحه جز روش اصلی نیست و میتونید حذفش کنید.
اما میتونه یه چشم انداز کلی برای هفته‌تون باشه. ولی من به شخص خودم حذفش کردم چون که به نظرم دیگه یکم تکرار مکررات میشد. اما اگه شما دوست دارید و فکر میکنید که میتونه بهتون کمک کنه میتونید حذفش نکنید و بذارید که باشه. خب این بود بخش اصلی بولت جورنال، اما شما طبق سلیقه خودتون میتونید یه سری بخشا مثل خاطره ها، صفحه شکرگزاری، لیست فیلم ها و کتاب های مورد علاقتون و کلی چیز دیگه بهش اضافه کنید. راجع به اسکرپ بوک هم که توی ویدیو قبلی کامل براتون توضیح دادم. اینجا میذارمش که برید ببینیدش. امیدوارم که از ویدیو خوشتون اومده باشه و براتون مفید بوده باشه. اگه ویدیو رو دوست داشتین یادتون نره لایک کنید، چنلم رو سابسکرایب کنید و برای دوستاتون بفرستین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.